فارسي؟ تحكي عربي فارسي؟ عربي؟ چی فهمیدی؟ من بارش میدم میکنم پلاستیک میذارم سلام داشته بس آدم سزا میخری حالا یه دونه ببر دستم پس نزن عکس بفرست
چی؟ اونو میخواد داشتی لیزری یا خلاصه میگم مثلا داری بدش بدش اینا چی هم دیگه
پنج دار من فاطمه یا آجی آجی خورد داریم؟ بعدم مثلا چه تومن بده 50 بهت میدم 10 تومن من الو